بسم الله الرحمن الرحیم. درس خود را آغاز میکنیم. طریق ساخت کلندر یا جنتری توسط برنامه پایتون. ما چطور میتونیم یک جنتری را توسط برنامه پایتون بسازیم؟ میام در قسمت میگم ایمپورت بکو بر ما. ایمپورت بکو. چرا ایمپورت بکنم؟ کلندر این را ایمپورت بکنم. ماژول کلندر را میخوایم و در اینجا نوشته میکنیم یر یعنی سال. یک متغیر به نام یر سال رو نوشته میکنم، مثلا 2025 و میم در قسمت متغیر دیگه به نام موند نوشته میکنم و ما هم فرض مثال ماهی سوم یا چهارم و در قسمت میگم یک پیج برام، یک متغیر به نام پیج جور میکنم و این کلندر دات موند و داخل قوس میم یر را در اینجا نوشته میکنم. این کلندر ما دارای چیز باشه، دارای سال باشه و دارای موند باشه. و بعد از اون میخوایم پیج را چیز بگیرم، پرینت بگیرم. میگم پرینت بگو برای من چی را؟ این پیج شیفت همراه F10 میگیرم. در این قسمت بله برای من یک جنتری ماه اپریل 2025 را ساخته و از این قسمت مکمل روزاش برای ما آمده. یعنی مکمل جنتری را ما میتونیم توسط یک کد بنویسیم، بسازیم.